دوستای عزیز سلام. امروز میخوایم در مورد فروید، در مورد سیستم روانی که مدل بندی میکند صحبت بکنیم. Structural Model of the Mind. و میتونیم بگیم که فروید اولین کسی بود که به این زیبایی سیستم روان و شخصیت انسان رو مدل بندی می کند. البته قبلا ها این مدل بندی ها به صورت خیلی خیلی کمرنگ در مکاتب فلسفی یونان بوده، اما فروید با کمک از مطالعات تاریخی و فلسفی تونست که یک مدل بندی زیبایی رو ارائه بده که جلوتر توضیحش رو خدمتتون میدم. خب، لیبیدو. ببینین، فروید خیلی قائل به نظریه تکامل بود. خب، در واقع یک رفتار کاملا گارانتی شده برای انتقال ژن‌های هر گونه ای رفتار جنسی و رابطه جنسی که اون گونه دارد. یعنی یک گونه رو شما در نظر میگیری که این شکار میکنه، غذا میخوره، استراحت میکنه، میخوابه، از خودش محافظت میکنه تا بتواند که یک انتقال ژنی رو انجام داد و در اون موفق باشد. یعنی نگاه تکاملی این چنین هست و این قضیه سلسله مراتب وجود داره. یعنی ما این نوع رفتارهای جنسی رو حتی در گیاهان هم میبینیم، چه برسه به حیوانات و انسان. بنابراین ما متوجه شدیم که گونه های مختلف تلاش میکنن که این ژنشون رو گسترش بدن و انتقال بدن به نسل‌های بعدی. انگیزه‌ای که پشت این تلاش هست میشود لیبیدو. نامگذاری که میکند فروید انگیزه جنسی، انرژی جنسی یا انرژی روان. بنابراین لیبیدو اینطوری تعریف میشه. حالا نمود این نگاه عمیق فروید تو برخی از گزاره های جنسی این تئوری چنین نمایان میشه که بعضن کسایی که خیلی اطلاعات ندارن در مورد فروید باعث میشه که فکر کنم فروید نگاهش خیلی سطحی و حالا مثلا جنسی محور بوده. پس وقتی که نگاه عمیق‌تر رو داریم به مطالب فروید متوجه میشیم که چه سازوکاری پشت این تئوری وجود داره. پس لیبیدو تلاش گونه برای گسترش و انتقال ژن‌هاش اگر در واقع خوب پیش برود این گونه موفقیت جنسی دارد و اگر نتواند که این انتقال ژن رو درست انجام دهد یا ناقص انجام دهد دچار sexual frustration می شود یا ناکامی جنسی. خب، این ناکامی جنسی چه چیزی را حاصل می کند؟ خشم. درسته؟ شما در نظر بگیر تلاش میکنی برای رسیدن به یه هدفی و ناکام میشی تو اون هدف و حس و هیجان پشت این ناکامی میشود خشم. حالا توی فعالیت یا اون رفتار جنسی هم اگر گونه نتواند به اون موفقیت جنسی برسد، یعنی به اون جفتگیری برسد، باعث ناکامی جنسی یا sexual frustration میشه. اوکی؟ که پشت این sexual frustration یک مفهومی هست که جلوتر باش آشنا میشیم، تاناتوس یا در واقع dead drive. پس ببینین وقتی که ما نگاه میکنیم میبینیم که انگار یعنی اون اوتپوت این کشمکش های ناخودآگاه برای ما دو تا نیرو دارد. یک نیروی لیبیدو یا نیروی زندگی که به دنبال زندگی و گسترش زندگی است، همون داستان ژن، و یک نیروی دیگر چیه؟ خشم.
یا تاناتوس یا در واقع سایق مرگ. یه مثال میزنم، شما یک فردی رو در نظر بگیرید که این سایق مرگ یا تاناتوس، این نیروی خشم مرگاور در ناخودآگاهش خیلی فعال شده. میبینیم که این فرد کم کم داره روابط خوبش رو از دست میده، نمره های خوب کلاسش رو از دست میده، نمیدونم سلامتیشو به خطر میندازه، پولشو داره از دست میده و رفته رفته سر از مهمونی‌های عجیب و غریب در میاره یا رفتارهای پرخطر مثل رانندگی خیلی شدید و بی احتیاطی یا روابط جنسی کنترل نشده و یه جورایی اون سلامتیشو که یک انسان سالم باید حفظ بکند این فرد انگار بهش بی اهمیت میشه. شاید یک نفر از بیرون نگاه کنه و بگه که چه خوشحالشه، به هر حال مهمونی میره، میزنه، میرقصه، خوش میگذرونه، میخنده، خوشحاله. واقعیتش اینطور نیست. این فرد تحت سلطه نیروی سایق مرگ همون تاناتوس قرار گرفته و مرحله به مرحله داره به مرگ نزدیک و نزدیکتر بشه. به جایی میرسه که این تاناتوس همه چیشو ازش میگیره و میمونه جونش و این جونش هم با افکار سویساید یا خودکشی کم کم فرد رو سوق میدهد به این سمت که یه جوری خودش رو از بین ببره. پس این هم شد تاناتوس. تا به اینجای داستان ما یه نیروی در واقع زندگی داریم که لیبیدو هست که اگر اون فعال شود فرد شروع میکنه به جمع کردن چیزهایی که باعث بقاش و قدرتش میشود، مثل ثروت، سلامتی، روابط خوب، علم، دانش و هر چیزی که باعث در واقع تقویت آرامش و امنیت و در واقع بقاش میشه. و از اون طرف ما تاناتوس رو داریم که تلاش میکنه که از دست بدهد هر چیزی که برای فرد مفیده. بریم جلوتر. خب رسیدیم به مفهوم ناخودآگاه یا ناهوشیار. دوتاش هم ترجمه میشود ولی به نظر من ناهوشیاری ترجمه بهتریه. تا حالا شده شما مثلا دارین رانندگی میکنین و دارین به یه چیز دیگه هم فکر میکنین ولی رانندگیتون هم بدون هیچ مشکل داره پیش میره. ما یه سری کارها انجام میدیم که انگار تمرکز هوشیارانه روی اون کارو نداریم اون لحظه ولی خب انجام میدیم. چرا؟ حالا به این فکر کردین که چرا اینطوریه؟ به خاطر اینه که انگار ما وظیفه رو میدیم به ضمیر ناخودآگاهمون، وظیفه انجام دادن اون کار رو، و خودمون میپردازیم به فکر کردن یا انجام دادن کار دیگه، مثلا گوش دادن به دوستمون حین رانندگی یا فکر کردن راجع به برنامه‌ریزی های آتی. خب پس ما اینجوری متوجه میشیم که انگار یه بخشی از وجود ما هست که ما ازش خبر نداریم و گاهن نمیدونیم که چرا یه سری رفتارها رو ما انجام میدیم، رفتارهایی که انگار اصلا دست خودمون هم نیست و آنچنان کنترلی هم روش نداریم ولی اون رفتارها رو انجام میدیم. یه سری فکرها میاد سر ما، یه سری احساسها داریم. چرا؟ واقعا چرا؟ چون بخشی از این سیستم روان ما در واقع برمیگرده به اون حالت ناهوشیاری که ما داریم و خودمونم ازش خبر نداریم. حالا چی توی این ناخودآگاه ما هست؟ از نگاه فروید هر چیزی که ما باهاش مواجه میشویم از بدو تولد، متریال هایی که به اصطلاح شکل میگیرن توی ناخودآگاه ما، اینا به شکل‌های مختلف خودشونو نشون خواهند داد در آینده. جدا از اون تجربیات ما
که اوایل کودکی هست، حتی ممکنه در بزرگسالی هم باشد، اما بیشتر در اوایل کودکیه که این سیستم شکل میگیره. جدا از تجربیات اولیه ما، یک سری از خواسته ها، امیال و نیازهای فیزیولوژیکی ما هم هستن که بیشتر هم همون داستان رفتار تکاملی هم پشت این قضیه هست که باعث می شود در واقع فرد بقاش حفظ بشه. این نیازها، این امیال، مثل نیاز به غذا خوردن، مثل رفتار مکیدن در واقع نوک سینه مادر، یا خب یه بچه 1 ماهه که چه عرض کنم 1 روزه، چه کسی به این یاد داده که این کار رو باید انجام بده؟ پس یه رفتار ناهوشیاره و خودش هم خبر نداره. توی این ضمیر ناخودآگاه ما تجربیات اولیه زندگیمون به علاوه امیال و نیازهای ما وجود داره. پس داخل ناخودآگاه ما چی وجود دارد؟ در ضمیر ناهوشیار ما چی وجود دارد؟ تجربیات اولیه زندگی به علاوه امیال، آرزوها و نیازهایی که مربوط به بقای ما هست. این نیازها و این تجربیات شکل پویایی دارن، یعنی اینطور نیست که ثابت بمونن، ممکنه به شکل‌های مختلف در بیان و فرد رو سوق بدن که یه جوری اون امیالش رو برآورده بکند به شکل‌های مختلف، ولی اینطوری نیست که ثابت بمونه توی ناخودآگاه. یک نوع انرژیه، یک انرژی که هر لحظه میخواد بیرون بزنه و خودشو به شکل رفتارهای درست یا نادرست نشون بده. میرسیم به داستان هوشیار. خب همینطوری که سیستم روان ما ضمیر ناخودآگاه، ضمیر ناهوشیار رو داره، ضمیر هوشیار هم داره. ضمیر هوشیار چیه؟ ضمیر هوشیار یعنی این شمایی که الان نشستی و داری با اختیار خودت این ویدیو رو میبینی. همین لحظه ای که تو داری فکر میکنی راجع به این که آهان من پاشم برم یه لیوان آب بخورم، خب در واقع اون گفتگوی درونی که تو با خودت داری و داری برنامه ریزی میکنی، یه جوری داری فکر میکنی در مورد گذشته، در مورد آینده، در مورد زمان حالت، اینا میشه در واقع مجموعی از فعالیت‌های ذهنی هوشیارانه که روشون اشراف داری و میتونی اونا رو کنترل بکنی. پس اینم شد ضمیر هوشیار ما. تا قبل از فروید مردم باور بر این داشتن که خودشون تصمیم گیرنده نیازهاشونن، تصمیم گیرنده آینده شونن، تصمیم گیرنده علایقشونن و خودشونن که روی رفتارشون کنترل دارن. در واقع قدرتی و فروید ازشون گرفت، انگار بهشون گفت که شما به عنوان انسان اینطوری نیست که آزادانه عمل کنید، در بند و اجبار ناخودآگاه هستید و این باعث مخالفت‌های خیلی شدید و جدی با فروید شد. اوایل دوران حرفه‌ای فروید خیلی مخالفت‌ها باعث شد. میرسیم به ضمیر در واقع نیمه هوشیار. شما اینجا رو که مشاهده میکنین یک کوه یخ رو در نظر بگیرین، تصویرش هم مشخصه، دوستانی که دارن تصویر رو میبینن. این کوه یخ نوک قله‌اش که مشخصه و از آب زده بیرون میشود ضمیر هوشیار ما، و این قسمت که گاهی به چشم میاد، یعنی از این سطح آب بیرون میزنه و داخل میره مجدد، این میشود چی؟ ضمیر نیمه هوشیار ما. و اون بخش از کوه یخ که غرق این اقیانوسه و هیچ موقع قرار نیست بیاد بیرون و خیلی مقیاس بزرگتری از در واقع نوک قله دارد، میشود ضمیر ناهوشیار ما. چجوری ما میتونیم ضمیر نیمه هوشیار رو درونمون احساس کنیم؟ شده تا حالا یه
موزیکی رو بخواین که بخونین ولی ریتمش یادتون میاد ولی اسم خواننده‌اش یادتون نمیاد، یا جمله هایی که توش به کار رفته یادتون نمیاد، فقط آهنگش یادتون هست، اون ریتمش یادتون هست. یا مثلا شده که یک ضرب المثلی رو یادتون بره ولی مفهومش توی ذهنتون باشد. یا شده تا حالا یک نفر رو ببینین ولی هر چقدر که فکر میکنین اسمش یادتون نیاد ولی چهرهش و خاطراتی که باش داشتین یادتون هست. این میشود چی؟ اون لایه ارتباط دهنده ضمیر هوشیار ما به ضمیر در واقع ناهوشیار. خب میریم جلوتر و در مورد ساختار شخصیت فروید صحبت خواهیم کرد. ایگو، سوپر ایگو و اید، هوشیار و ناهوشیار رو با هم دیگه متوجه شدیم. مونده این سه بخش. اید چیه؟ سوپر ایگو چیه؟ و ایگو چیه؟ میریم جلوتر و متوجه میشیم. کودک وقتی که متولد میشه تا چند سال اول زندگیش نهاده که بهش غلبه داره و کاملا بچه در ناخودآگاهش به سر میبره، اما رفته رفته با افزایش سن و تعالیمی که میبینه و آموزش هایی که توسط پدر مادرش و اطرافیانش درونی میکند، ناخودآگاه میاد و خود و فراخود یا همون ایگو و سوپر ایگو رو درونش شکل میده. در واقع بخش بزرگی از سیستم روان رو تشکیل میده. منبع انرژیه، یک هیولای وحشی، یک اسب وحشی که همش میخواد به لذت برسه. اصل لذت در اولویت رفتارهای اید هست. سایق‌های زیستی و سایق‌های روانی همه در بخش نهاد ما وجود داره و انگیزه ما تماما ریشه در اید دارد. تمام در واقع انگیزه ما، تمام سایق‌های ما. حالا این که گاهن در ابراز کردن یک رفتاری ما یک انگیزه اجتماعی داریم، این خودش یه مکانیزم دفاعیه که جلوتر راجبش در کلیپ‌های آتی صحبت خواهیم کرد. اما نهاد یا اید تاثیر بسیار زیادی در شکل‌گیری شخصیت داره و اگر سرکوبیش زیاد باشد و فرد دچار تثبیت‌های مختلف شود، باعث میشه که دچار نوروز و سایکوز بشه، دچار اختلال‌های روانی شدیدی بشه. ما جلوتر در مورد مراحل رشد جنسی روانی فروید صحبت خواهیم کرد. رسیدیم به ایگو. اید یا نهاد بنابر اصل لذت بود و ایگو بنابر اصل واقعیت و اون بخش منطقی ما، اون بخشی که decision making میکنیم، تصمیم گیری میکنیم، problem solving میکنیم، حل مسئله میکنیم، در این بخش قرار دارد و یه جوری میانجیگری میکند بین نهاد و سوپر ایگو که جلوتر راجبش توضیح میدیم و هوشیاری و ناهوشیاری رو پردازش میکند و همینطور مکانیزم های دفاعی رو پیش میبره تا فرد اضطراب کمتری رو تجربه بکنه. بریم جلوتر در مورد سوپر ایگو. اون بخش اخلاقی ما، اون عذاب وجدان های ما، اون آموخته های اخلاقی و تربیتی ما که توسط پدر مادر یا افراد صاحب قدرت بوده، همه در سوپر ایگو شکل میگیره و در آینده ما، آینده در واقع بزرگسالی ما، نقش بسزایی داره توی کنترل کردن رفتار، افکار و احساسات ما. توی دوران کودکی شکل میگیره و نقش بسیار اساسی رو در شکل‌گیری شخصیت ما داره.
هر کدوم از اینا، یعنی هم اید، هم سوپر ایگو، هم ایگو، نقش خیلی بالایی دارن توی شکل‌گیری شخصیت انسان و هر کدوم اگر مشکل دار بشوند فرد واقعا میلنگه. سوپر ایگو یک رفتار کنترلی رو داره و روی رفتار و نگرش و خواسته ها و ارزش ها و در واقع رفتار اجتماعی، مخصوصا رفتار اجتماعی فرد و نگرش اجتماعیش تأثیر بسزایی داره. خب رسیدیم به اضطراب. مفهوم اضطراب در نگاه فروید اصل جدایی ناپذیر سیستم روانه، یعنی انسان هر لحظه در همه جا اضطراب رو تجربه میکنه و حالا این انواع مختلف داره اضطراب که 3 تا بخش اصلی داره: اضطراب واقعی، اضطراب نروتیک و اضطراب اخلاقی. که اضطراب اخلاقی است بخش سوپر ایگوی ما هست، نروتیک انگزایتی هم از بخش اید یا نهاد ما و ریالیتی انگزایتی هم از سمت ایگو یا بخش خود ما هست. در واقع اضطراب یک تعارضیه بین 3 بخش وجودی شخصیت و واقعیتش اینه که هیچ موقع این 3 بخش با هم دیگه نمیتونن کنار بیان مگر اینکه ایگو آنچنان رشد پیدا بکند که بتونه این تعارض‌ها و این اختلاف‌های اید و سوپر ایگو رو به صورت خیلی خیلی کنترل شده ای هدایت کند به سمت چی؟ یک موفقیت فردی و اجتماعی، که اینو تحت عنوان حالا مکانیزم‌های دفاعی حتما راجبش صحبت خواهیم کرد. خب رسیدیم به کاتارسیس یا همون سرمایه‌گذاری روانی. از نگاه فروید سیستم روان هر لحظه در حال سرمایه‌گذاری روی ابژه‌های مختلفه. ابژه چیه؟ ابژه هر چیزی است که سیستم روان لیبیدو به سمتش میرود. هر چیز ذهنی، هر کانسپتی، میتونه انسان باشه، میتونه اشیا باشه، میتونه حیوان باشه، میتونه یه مکتب فکری باشه، هر چیزی که توجه فرد بهش هست و نسبت بهش احساساتی داره، چه احساسات مثبت و چه احساسات منفی بعضن، ولی بیشتر احساسات مثبت هست که اینجا مورد توجه هست. از این سرمایه گذاری روانی یک مثال میزنم تا کاملا براتون جا بیفته. در شکست عشقی مشاهده میکنیم که ذهن تلاش میکنه که دوباره اون فرد رو برگردونه به زندگیش، در صورتی که اختلاف ها انقدر زیاد بوده در اکثر مواقع که به شکست رابطه منجر شده. اما چی میشه که فرد تلاش میکنه که دوباره اون فرد از دست داده توی رابطه رو برگردونه به زندگیش؟ به خاطر سرمایه گذاری روانی که انجام داده. یعنی که از دلایل اصلیش این میتونه باشه. خب فرد بهش محبت کرده، توجه کرده، عشق داده، انرژیشو گذاشته، وقتشو گذاشته، یه جوری سرمایه گذاری کرده روی این ابژه و وقتی که این ابژه با یه دعوایی از دست میرود، ذهن مقاومت میکنه در برابر از دست رفتن این سرمایه گذاری روانی. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. در ویدیوی بعدی ما میپردازیم به رشد روانی جنسی از منظر فروید. خوشحال میشم که سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگر ویدیو آپلود شد حتما نوتیفیکیشنش بیاد و شما ویدیو رو از دست ندید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.